سلام، عرض ادب. امروز تصمیم گرفتم یکی از شعرهای خودم رو براتون بخونم. امیدوارم که خوشتون بیاد. دشت ها را به تاخت می روی و زیبایت را باد ترانه می خواند. پرده را کنار می زنی، رقص می کند باد، پراکندت می کند باد، دیوانه ام می کند باد. و حالا که پراکنده ای، نفس استعاره ماه هم بوی تو را می دهد. آرام باش، آرام. بگذار 7 آسمان و 7 دریا لااقل به خواب خوش شبانهشان بازگردند. آرام برقص، آرام. بگذار فواره های زیر پوستم کمتر برای تماشایت شتاب کنند و موجهای بلند گسستگی بیرون از 4 گوشه جهان بپاشند. شورش نکن. بگذار بیشتر مهلت زنده ماندن داشته باشد هر آسمان نیلگون پر از گنجشک و یا هر جغرافیای حاصل خیز پر از پروانه.